اگه به خاطر سیستم ایمنی بدن تون مریض میشی، امروز یه ترکیب گیاهی بهت یاد میدم که چند تا فنجون از این چایی بخوری، سیستم ایمنی بدن تو در برابر بیماری عفونی فوق‌العاده بالا میبره. سلام عزیزم، به پیج خودت RVMT راز و معمای طبیعت خیلی خوش اومدی. امروزه بیماری‌های عفونی و واگیردار خیلی شایع شدن و اکثر افراد به خاطر اینکه سیستم ایمنی پایین دارن سریع مریض میشن. زمانی که باکتری‌ها، ویروس‌ها، قارچ‌ها یا انگل‌ها اختلالاتی رو تو بدن ایجاد میکنن، میتونن باعث بیماری‌های عفونی بشن. بیماری‌های عفونی میتونن از طریق فردی به فرد دیگه انتقال پیدا کنن یا توسط حشرات یا حیوانات منتقل بشن. بعضی از این بیماری‌های عفونی هم میتونن از طریق غذا یا آب یا محیط آلوده انتقال پیدا کنن. تب، اسهال، خستگی، دردهای عضلانی و سرفه از مهمترین علائم بیماری‌های عفونی هستند که در اکثر بیماری‌ها این علائم مشترکن. برای درمان بیماری‌های عفونی از داروهایی مثل پنیسیلین، آموکسیسیلین، داکسیسایکلین، سفالیکسین، مترونیدازول و تتراسایکلین و آزیترومایسین به عنوان چند نمونه از رایج‌ترین آنتیبیوتیک‌ها استفاده میشن. اما این داروها در کنار تاثیر سریعی که دارن، درمان با این آنتیبیوتیک‌ها مشکلاتی مثل مقاومت دارویی و عوارض جانبی رو داره. برای همین استفاده از داروهای گیاهی با عوارض گیاهی کمتر میتونه کمک قابل توجهی تو درمان این عفونت‌ها داشته باشه. امروز با یه دمنوش فوق‌العاده قوی آشنا میشیم که از ترکیب 10 گیاه خیلی قوی درست میشه. این ترکیب گیاهی که می‌خوایم با هم یاد بگیریم یه آنتی ویروس و آنتی بیوتیک گیاهی قویه و میتونه بدنت رو در مقابل بیماری‌های عفونی مقاوم کنه و اکثر بیماری‌های عفونی رو تا حد زیادی درمان میکنه. اولین گیاه ترکیبمون آویشنه. آویشن یکی از گیاهای معروف تو دنیاست که به خاطر خواص ضد باکتری، ضد ویروسی، ضد قارچی و فنول‌ها و تانن‌هایی که داره، یه گزینه عالی برای مقابله و درمان بیماری‌های عفونیه. چای آویشن سیستم بدن تو تقویت میکنه و به خاطر خواص ضد التهابی و ضد باکتری که داره، برای درمان عفونت‌های تنفسی، سرماخوردگی و آنفولانزا، سرفه، گلودرد و عطسه خیلی کمک میکنه. مجاری تنفس رو باز میکنه و باعث میشه راحت‌تر نفس بکشی. دومین گیاه ترکیبمون نعنافلفلیه. نعنافلفلی جزء گیاهاییه که خاصیت ضد میکروبی و ضد ویروسی داره و برای تب، سرفه و حالت تعو خیلی خوبه. نعنافلفلی یه ضد عفونی کننده است و برای زخم‌های داخلی و اسپاسم هم خیلی خوبه. اگه به خاطر سرماخوردگی، احساس خستگی، کوفتگی و کسالت داری، بخور نعنافلفلی رو بده، باعث میشه بدنت سرحال‌تر بشه. گیاه سوم ترکیبمون پونه است. پونه عفونت‌های دستگاه تنفسی رو که به خاطر سرماخوردگی، آنفولانزا و سینوزیت به وجود اومده رو درمان میکنه. پونه به خاطر تانن‌ها، فلانوئیدها و ترپنوئیدهایی که داره، یه ضد ویروس، ضد باکتری و یه ضد التهابه. پونه سیستم ایمنی بدن رو تقویت میکنه و علائم عفونت مثل سرفه و سرفه خشک رو تسکین میده. پونه یه ضد قارچ خوبم هست و برای درمان عفونت‌های قارچی مثل عفونت‌های خمیری مفیده. این گیاه یه ضد عفونی کننده قویه و میتونه بعضی از عفونت‌ها مثل عفونت‌های دستگاه تنفسی، عفونت‌های دستگاه گوارش و عفونت‌های پوستی رو درمان کنه و فعالیت باکتری‌ها، قارچ‌ها و ویروس‌ها رو مهار کنه. گیاه چهارم ترکیبمون گل پنیرکه. در مطالعات آزمایشگاهی که در سال 2011 انجام شد، مشخص شد گل پنیرک خواص ضد باکتریایی بالایی داره تا جایی که میشه با اثرات داروهای آنتیبیوتیک آریترومایسین، جنتامایسین و آمفوتریسیرین مقایسه کرد. در مطالعات و آزمایشی که در سال 2016 انجام شد، مشخص شد که این گیاه ایمنی سلولی رو در برابر قارچ‌ها تحریک میکنه و افزایش میده. گل پنیرک از قدیم برای درمان سرفه و سرفه‌های خشک استفاده می‌شده. این گیاه باعث التیام و تسکین گلو میشه و به خاطر خاصیت ضد میکروبی که داره، میتونه درد اولیه گلو رو از بین ببره. گیاه پنجم ترکیبمون بومادرانه. بومادران به خاطر اینکه سرشار از فلانوئیدهاست، خاصیت ضد التهابی و ضد درد داره و به کاهش تب و دمای بدن کمک میکنه و با افزایش تعریق و ادرار سموم بدن رو دفع میکنه. عرق بومادران به خاطر خاصیت ضد التهابی و ضد اسپاسمی که داره، برای درمان ضعف بدن، ضعف عضله و خواب رفتن دست و پا خیلی خوبه. بومادران التهابات مجاری تنفسی رو کاهش میده، عفونت سینه رو بهتر میکنه و عروق خونی رو باز میکنه و کیفیت گردش خون رو تو بدن بهتر میکنه.
طبق مطالعاتی که دانشگاه علوم پزشکی قم با عنوان فعالیت ضد باکتریایی عصاری متانولی گل و برگ گیاه بومادران انجام دادن، به این نتیجه رسیدن که گیاه بومادران اثرات ضد باکتریایی داره. پژوهشگران توی این مقاله امیدوارن که در آینده با جایگزین کردن این عصاره به جای داروهای ضد میکروبی شیمیایی که همیشه اثرات جانبی دارن، بشه عفونت‌های باکتریایی رو درمان کرد. گیاه ششم ترکیبمون بابونه است. بابونه برای درمان بیماری‌های عفونی شایع تو فصل سرما که همراه با آبریزش بینی، درد سینه، درد گلو و تب‌های عفونی خیلی خوبه و سیستم ایمنی بدن رو تقویت میکنه. در گذشته جالینوس حکیم از بابونه برای درمان تب و لرزها استفاده میکرد. بابونه یه ضد عفونی کننده معده و روده است و سموم رو از بدن دفع میکنه و یه مسکن طبیعی برای درد بدنه. گیاه هفتم اوکیناسه است. طبق مطالعات پژوهشکده گیاهان دارویی جهاد دانشگاهی و دانشکده داروسازی دانشگاه علوم پزشکی تهران، اوکیناسه یکی از گیاهان دارویی پرمصرف بومی آمریکای شمالی و از قرنهای گذشته تا به امروز برای درمان سرماخوردگی، سرفه، برونشیت، عفونت‌های دستگاه تنفسی فوقانی و بعضی از التهابات استفاده میشه. طبق این مطالعات، اوکیناسه و ترکیبات فعال اون روی سیستم ایمنی فاگوسیتی اثر داره، اما روی سیستم ایمنی اختصاصی تأثیری نداره. امروزه اوکیناسه رو برای فعالیت‌های باکتریایی، ویروسی و قارچی استفاده می‌کنن. گیاه هشتم ترکیبمون مریم گلیه. چای مریم گلی به عنوان یک داروی گیاهی برای درمان سرفه و گلودرد استفاده میشه، چون مریم گلی خاصیت خلط‌آوری و ضد التهابی داره. مریم گلی خواص ضد عفونی کنندگی داره و از گسترش عوامل عفونی جلوگیری میکنه و التهابات رو کاهش میده. مریم گلی به خاطر خواص ضد میکروبی که داره و سیستم ایمنی رو تقویت میکنه، باعث تقویت خط دفاعی بدن در برابر بیماری‌های عفونی میشه و از رشد و گسترش باکتری و ویروس‌ها و عفونت‌های قارچی جلوگیری میکنه. این گیاه یه ضد عفونی کننده و ضد میکروب قویه. گیاه نهم ترکیبمون لیمو ترشه. کارشناسای تغذیه تاکید میکنن که لیمو ترش سرشار از ویتامین C و این ویتامین بدن رو در برابر بیماری‌های عفونی محافظت میکنه و جذب آهن رو تو بدن افزایش میده. لیمو ترش خاصیت ضد باکتری و ضد قارچی داره و به خاطر تقویت سیستم ایمنی میتونه از بیماری‌های عفونی و ویروسی مختلف پیشگیری کنه. دهمین و آخرین گیاه ترکیب آنتی ویروس و آنتی بیوتیک گیاهی ما استخودوسه. در مطالعه‌ای که توسط دانشگاه‌های علوم پزشکی گیلان، علوم پزشکی جندیشاپور، علوم پزشکی مشهد و آقای علیرضا حسن‌زاده متخصص مغز اعصاب انجام شد، به این نتیجه رسیدن که استخودوس تو درمان بیماری‌های دستگاه تنفس از جمله سرفه، ترشحات بینی و حلق و سایر بیماری‌های عفونی و بیماری‌های اعصاب مؤثر و مفیده. استخودوس با تخریب غشای سلول‌های قارچی تو سطح گسترده‌ای فعالیت قارچ‌ها رو محدود می‌کنه. این 10 تا گیاه رو با هم ترکیب کن و تو طول روز 2 تا 3 بار دم کن و بخور. اگه همه گیاها رو نداشتی میتونی هر کدوم که دم دستت بود استفاده کنی. اما اگه بیماری خاصی داری یا داروی خاصی مثل داروهای فشار خون، داروهای لیتیوم، داروهای رعیق کننده خون مثل وارفارین یا به خاطر رفلاکس معدت داروی اومپرازول مصرف میکنی، بدون مشورت با دکترت از این دمنوش استفاده نکن، چون میتونه با داروها تداخل بخورن. خانم‌های باردار و شیرده هم نباید خودسر دمنوش بخورن، چون بعضی از گیاها مثل آویشن و پونه سخت‌آورن و میتونن به جنین صدمه بزنن. اگه از این ترکیب خوشت اومد، ممنون میشم با لایک و کامنت حس زیباتو بهم برسونی، و اگه گیاه دیگه‌ای میدونین که سیستم دفاعی بدن رو بالا میبره و برای بیماری‌های عفونی خوبه، ممنون میشم برای دوستات کامنت کنی.